ببین طراحی فونت حالا از بیرون به نظر میرسه پروسه سختیه. من پروسه متفاوتی میبینمش، یعنی سختیش به خاطر شخصیت آدم هست. به کورنر رضا بختیاری فرد خوش اومدید. رضا تایپوگرافره، طراح فونتای ایرانسل، دوران، علی بابا رو طراحی کرده. لوگوتایپ‌های مای لیدی، بیمه سینا، کارگزاری مفید، فلای تودی رو طراحی کرده. و تو خیلی دستت بسته است و مجبوری توی همون چارچوب خیلی کوچیک کار جدید بکنی. امروز به استودیوی کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد تایپوگرافی صحبت کنیم، در مورد تایپ فیس، طراحیش، این که فرایند خلاقش چیه، از چه چیزایی ایده میگیره، الهام میگیره. اینجوریه که من بک‌گراند سفید، لوگوتایپ سیاه. اگه کار خوبیه اینجوری باید خودشو نشون بده. با شادو و رنگ و کادر و اینا که همه میتونن کار کنن. فرایند کاریش به چه صورته؟ یعنی از پرکاری و تمرکز کار خوب ازم در میاد. منابع الهامش توی زندگی برای کار خلاق انجام دادن چه چیزهاییه؟ آره من همیشه اینجوریم که پام زدم روشونه قبلی‌ها. در مورد این صحبت کردیم که سلایق مشتریهاش چه تأثیری بر روی کار کردنش گذاشته. ببین مثلا توی کار سفارشی خب تو همه چیز معلومه توی بریف. یه جاهای دیگه عصبی میشی که نمیتونی یه کارایی رو بکنی. اونا رو همه من نگه میدارم، عقده هامو میریزم توی فونتای عمومی که بریف نداره، خودم دوست دارم طراحی کنم. اگر فکر میکنید این موضوعات براتون جذابه، با من و رضا بختیاری فرد همراه بشید. اگه بخوایم یه ستاره بین‌المللی مشابه رضا رو نام ببریم، بد نیست به جاناتان هافلر اشاره کنیم، طراح فونت و تایپ فیس معروف. ما دوست داریم یکی مثل جاناتان رو هم به کوزی کورنر بیاریم و در مورد کارهاش باش گپ بزنیم. این اتفاق با حضور شما کنارمون ممکن خواهد بود. با سابسکرایب کردن کانال یوتیوبمون، با فالو کردن اینستاگراممون، با بالا بردن تعداد مخاطبینمون، با معرفی کردن کوزی کورنر به دیگران باعث میشه که کامیونیتی ما رشد کنه، تعدادش بیشتر بشه، باعث میشه که قدرت رسانه‌ای پیدا کنیم که اگر بخوایم ستاره‌های بین‌المللی هم دعوت کنیم امکان بله گفتنشون بالاتر بره. بریم ببینیم ما رضا چه گفتگویی داشتیم، در مورد چه چیزایی صحبت کردیم. رضا میدونی کوزی کورنرت کجاست؟ ببین من از وقتی یادمه حداقل توی فضای کاریم، یعنی قبل از اینکه حالا وارد کارشم کاری نداشته باشیم، همیشه یه اتاق ته خونه بودم. خب یعنی مثلا یا اتاق مامانا رو اشغال می‌کردم میرفتم اونجا، یا تو خونه خودم الان اینجوریه که اتاق اون تهیه قشنگ باز خودم خروقش کردم و اونجا کار میکنم. اول صبح معمولا برای من زمان منه، یعنی دوست دارم الان نمیشه، الان ساعت‌ها رو تغییر دادم ولی نمیشه تا بیدار میشی میبینی آفتاب وسط وسط آسمونه، ولی دوست دارم قبل از طلوع رو ببینم. انگار حس خوبی بهم میده و انگار باعث میشه که من خلوت خودم رو پیدا کنم، با خودم بتونم یه سکوتی کنم، یکم ذهنم رو مرتب کنم. حتی مثلا موقعی که سرباز بودم مجبور بودم اون موقع بیدار شم، دوست داشتم اون زمانو. یعنی اینکه حالا طلوع رو نمیدیدیم، معمولا انقدر ساختمون دور و برمون هست که نمیبینیم طلوع، ولی قبل طلوع انگار یه انرژی که حالا نه، انگار یه حالی به آدم میده که بعدش نیست، بعدش دیگه همه بیدارن، شلوغه و اصلا خود نور باعث میشه که انگار تو حواست پرت شه. دوتا نکته رو داری میگی، یکی نوره و شلوغیه که توی اونجایی که آخرین اتاق انگار تهیه که دسترسی کمتر باشه. آره. زمانی هم میگی صبح اول وقته که هوا هنوز تاریکه. یه ویژگی جفت اینا داره، سکوت و خلوت بودن. دقیقاً. چی داره بهت اضافه میکنه؟ ساکت بودن محیط، خلوت بودن محیط.
که اینجا داری میگی من خلاق ترین حالت ممکنه، این ویژگی باشه من ذهنم تازه شروع میکنه به پویش. ببین بحث حواس پرتی است احتمالاً. یعنی تو میدونی هیچکی بیدار نیست بخواد نوتیفیکیشن بیاد، میدونید هیچکی بیدار نیست و نمیدونم چرا، ولی هم که هیچکی بیدار نیست انگار تو هم آرومتری، در صورتی که ممکنه طرف تو خونه خودش بیدار باشه. ولی انگار زمان خلوتی از روزه، حالا من آدم شب تا صبح کار کنم نیستم، وگرنه اون موقع هم زمان خیلی خوبیه. متمرکزتری تو این خیلی حالت؟ متمرکزترم. یعنی قصه تمرکزه. آره. یعنی رابطه تو تمرکز از جنسیه که کمک میکنه به خلق کردنه. آره اصلا زمانی من کارهای خوبم در میاد که انقدر متمرکزم تو کارم اصلا حواسم نیست. یعنی از پرکاری و تمرکز کار خوب ازم در میاد. حواسم نیست یعنی چی؟ یعنی زمان و مکان رو گم میکنی؟ زمان و مکان دیگه اصلا کاری بهش ندارم، بیرون اون چارچوب مانیتور رو دیگه نمیبینم، شاید حواسم به هیچی نیستش و صدایی نمیاد که بخواد حواسم پرت کنه دیگه. اون موقع من به کوب دارم کار میکنم. تمرکز لیزری. دقیقاً لیزری. اصلا مدل من لیزریه، یعنی میخوام غذا بخورم 2 تا غذا جلوم باشه فقط یکیشو میخورم. آره. میخوام کار کنم دست میذارم رو تایپوگرافی، دیگه کار دیگه ای نمی کنم. الان 15 ساله من فقط کار تایپوگرافی میکنم. اینجوری هم باید یه چیز انتخاب کنم تا تاش برم. فهمیده. یعنی یه لوگوتایپ ممکنه یهو 50 تا ورییشن از یه لوگوتایپ تست کنم تا برسم به اونی که حالا خودم رو راضی کنه یا مشتری رو. و این فقط در شرایطی برای من ایجاد میشه که هیچی نباشه که حواسم رو پرت کنه. خب امروز گفتم بیای کوزی کورنر با هم اول از همه در مورد تایپوگرافی صحبت کنیم. ببینیم کسی که عنوان شغلیش تایپوگرافیسته داره چی کار میکنه، بعد بیایم تازه یه شیرجه عمیق بزنی ببینیم که خود این تایپوگرافیه چه زیر شاخه هایی داره، از چه چیزایی تشکیل شده، تا بعد برسیم به فرآیند خلاقه خودت. ببینیم شخص رضا بختیاری فرد داره چی کار میکنه. تایپوگرافیست کیه؟ چیه؟ تایپوگرافیست با این ذهنیت هم توضیح بده. تصور کن اصلا من هیچی نمیدونم. من یه بچه 5 سالم میخوای بهم بگی که عمو جون شغل من اینه. عمو جون شغلت چیه؟ خب عمو جون ببین حالا تعریف من از تایپوگرافی ممکنه یکم فرق داشته باشه با آدمای دیگه. من تایپوگرافی رو یه چیز مثل دیزاین میدونم که میشه رشته مادر که ممکنه خیلی زیر شاخه داشته باشه. تایپوگرافی تو ذهن من اینه که هر چیزی که با حروف سر و کار داره و کمی با دیزاین، حتی نه لزوما حتما دیزاین باشه، تایپوگرافیه. یعنی کسی که داره حروف چینی میکنه، کسی که داره خوشنویسی میکنه، کسی که داره چه میدونم نوشته های روی میوه فروشی ها رو قیمت تومن رو میزنه. یعنی هر چیزی که نقاشی خط، شاید طراحی فونت دیگه اون لول عمیق ترشه و تو صرفا لازمه که با حروف کار بصری، حتی مطمئن نیستم بصری، ولی فعلا بصری بکنی. غیر بصری چی میشه مثلا؟ تو ویژوال رو داری طراحی میکنی دیگه، خروجی ویژوال حروف رو داری تغییر میدی. نمیدونم مثلا کرمای صوتی با حروف یا با کلام در اصل شاید بشه یه حالا زیر شاخه نه ولی برادر تایپوگرافی از جنس غیر بصریش. جالبه. حالا بهش اینطوری فکر نکرده بودم. آره شاید مثلا وقتی وارد داستان ویار و ای آر و اینا بیشتر بشیم اصلا یه تجربه جدیدی داری، یه حس دیگه ای غیر از دیدنه رو داری میاری توش دیگه. آره تایپایی که افکت داره. آره. داری مثلا یه متنی رو میخونی و صدای خوندن متنه داره میاد، نه صدای خود متنه. میدونی این تفاوت داره. یه افکت صوتیه که خودش خیلی جالب شد. چه بازیگوشی داری بسا. یعنی اینجوری فکر کن که من خب خیلی لحن و با حروف مقایسه میکنم توی مثلا داستانه برندینگ که میخوام توضیح بدم که آقا فونت اصلا چه نقشی میتونه داشته باشه. بعدم فکر میکنم تو هر فونتی رو با یه صدایی بشنوی.
خب یه جورایی تایپوگرافیه دیگه. حالا اگه گرافی رو تصویر ببینیم حالا نمیدونم چی میشه بهش گفت، ولی انگار میتونه کمک کنه از نظر صوتی یا حالا شاید جنسای دیگه، به ذهنم نمیرسه هنوز، که ما اون اثر کلام، اثر محتوا رو بیشتر نشون بدیم. چه کارهایی داره انجام میده؟ خروجی‌های تایپوگرافیست چیه؟ توی دیزاین بیشتر همین مثلا لوگوتایپ میتونه باشه، میتونه فونت باشه، فکر میکنم بیشترین خروجی هاش اینا باشه. ولی چه میدونم تابلو نویسی مثلا یا پارچه نویسی، فلانی از مکه خوش آمدی، یعنی اینام تو ابزار داری، ترکیب بندی داری، میتونی سبک حروفتو انتخاب کنی و اینام به نظر من همشون تایپوگرافیه. کسی که صفحه بندی میکنه توی این دیزاین داره تایپوگرافی میکنه، داره حروف رو تنظیم میکنه، چه فونت سایزی، چه فونتی، چه فاصله سطری و همه اینها. و این هم تایپوگرافیه. تابلوهای راهنمای رانندگی، این که با چه اندازه‌ای، با چه فاصله‌ای، چه بک‌گراندی، چه رنگی، همه اینها مهم میشه توی خاناییشون. توی فکر کن داری 120 تا رد میشه از کنارش راحت بفهمیش و بخش زیادیش تایپوگرافیه به نظر من. و الان چند تا چیز گفتی: متن، المان‌های تصویری، رنگ. آیا اینا ابزارهای کار توئه؟ ابزارهای خلاقه کار توئه؟ وقتی میخوای یه لوگوتایپی رو کار کنی، حالا برای کسایی که نمیدونن، لوگوتایپ یه لوگوییه که یک متنیه با حروفه. دقیقا. خب وقتی میخوای همچین کاری بکنی، اول داری چیا رو آنالیز میکنی؟ چی تو ذهنت میاد؟ توی بیریفه از مشتری میخوای چه جزئیاتی رو بهت بده؟ بخوایم سفارشی ببینیم قضیه رو، ببین من لحن رو میخوام بدونم، شخصیت خود اون برند رو میخوام. هم بیریف دیزاینه، یعنی خیلی تفاوتی با بیریف چون دیزاین هویت بصری به طور مثال نداره. اصلا خدمات محصولات چیه، چه اهداف بلند مدتی داری، میخوای خودت تو چه شکلی نشون بدی، مخاطبت کیه، چی کار میکنه. و حالا معمولا میام یکم سلیقه‌ای هم ازش میپرسم چیا رو دوست داری توی لوگوتایپ‌ها، توی حروف، چیا رو بعدت میاد. یکم باش گپ میزنم چرا مثلا این لوگوتایپ به نظرت کار خوبیه و آیا به دردت میخوره اصلا یا نه. سلیقه‌شو بشناسی. آره، چون به هر حال صاحب برنده و خودآگاه یا ناخودآگاه یه چیزایی رو میدونه که شاید نتونه بگه چرا، نتونه راجع به جزئیاتش صحبت کنه چون کارش این نیست، ولی وقتی باهاش گپ میزنی ممکنه بفهمی داستان چیه و بتونه کمکت کنه. ببین من خودم اینجوریم که همه عناصر غیر از فرم حروف رو توی کارم میذارم کنار. یعنی چی؟ یعنی اول خام میبینی همه چیو؟ آره. خب توی خوشنویسی یعنی حتی شادو همه چی اونا رو هم اینجوری بگم، فقط فرم سیاه و سفید. خب یعنی توی خوشنویسی من یادم کلاس میرفتم، کلاس سولس میرفتم، با مرکب رنگی می نوشتم، کیف میکردم، استاد میگفت آقا سیاه سفید بنویس. چرا؟ خب قرمز دوست دارم، این تش اینطوری میکنم رده میفته خیلی خوشگله. سبز دوست دارم تش سیاه سفید تو رو فقط درگیر حروف و فرمش میکنه، اشتباهات تو رو نشون میده، حتی نگاتیو نه، حتی رنگین نه، خیلی ساده توی بک‌گراند سفید بدون هیچ ترکیب بندی عجیب غریبی سطر بنویس تا بفهمی حروفو داری درست مینویسی یا نه. حالا همین توی ذهن من مونده توی طراحی لوگوتایپ، حتی توی پرزنت کارام اینجوریه که من بک‌گراند سفید، لوگوتایپ سیاه. اگه کار خوبیه اینجوری باید خودشو نشون بده. با شادو و رنگ و کادر و اینا که همه میتونن کار کنن و ممکنه یک کار معمولی یا یک کار نسبتا خوب رو تبدیل کنه به یک کاری که وقتی مخاطب میبینه کیف کنه. این محدودیت رو واسه خودم گذاشتم که فقط با فرم و فقط سیاه و سفید نگاه کنم همه چیو. دستتو نمیبنده یه مقدار؟ چرا؟ خیلی زیاد. خب آگاهانه داری مسیر سخته رو بعد خودت انتخاب میکنی؟ چه چیزی رو داری تجربه میکنی وقتی خودت رو تو این محدودیت میذاری؟ آیا ذهنت خلاق‌تر میشه؟ آیا
پویاتر میشی برای اینکه بتونی یه راه حل های جدیدی رو پیدا کنی. آره دقیقاً. ببین اینجوریه که تو کلاً با یه الفابتی طرفی که چند تا حرف ثابت داره، با یک ساختاری طرفی که مخصوصاً توی مثلا زبان فارسی، نگم زبان فارسی، توی کشورمون یکم گارد دارن راجع به کارهای عجیب کردن، حداقل توی حوزه تجاری بزرگ، و تو خیلی دستت بسته است و مجبوری توی همون چارچوب خیلی کوچیک کار جدید بکنی، کار متفاوتی بکنی که کار میکنه. حالا میتونی یه کارای عجیب غریبی سایکدلیکی بکنی که خیلی خاصه، خیلی جدیده، ولی خب نمیفروشه دیگه، فایده ای نداره. و انقدر این محدوده هی داره تنگ میشه که تو مجبوری کشف کنی، راه دیگه ای نداری. شاید بشه گفت برای بقای این مسیره مجبوری یه کاری بکنی. حالا خیلی سخته، یعنی این فیدبک ها میاد که خب دارن کارا شبیه هم میشن و این هم خطرشه دیگه. تو الان کدومی که از کاراتو از این دید بخوای نگاه کنی جسورانه تر، خلاق تر، خاص‌تره برای شخص خودت؟ الان ممکنه مثلا از دید خیلی مثلا عین هزار تا کار دیگه باشه. برای خودت میخوام بدونم کدوم بیشتر از همه قلقلکت داده؟ یادم نیست کارهایی که هندسی‌ان، کارهایی که مونولاینن، یعنی تک ضخامتی، اصلا تغییر ضخامت یا کنتراست ضخامت نداریم، و یه انگلیسی هم دارن که تو کنارش باید فارسی طراحی کنی، سخت‌ترین حالتشه. خب تو حروف فارسی در حالت کلاسیکش ما تغییر ضخامت داریم، همیشه مونولاین نبودن، هندسی نیستن عموما، مگر اینکه خیلی بریم سمت خطای مثلا کوفی و اینها که خیلی فرهنگی هم از ما دور میشه. و از اون ورم وقتی حروف لاتین میاد کنارش که باید تو هماهنگی ایجاد کنی، همه اینا باعث میشه که تو خیلی دستت محدود باشه و وقتی موفق میشه یه کار خیلی خوب که شاید مخاطب مثلا متوجه نشه، ولی خودت میدونی چیکار کردی. حالا جواب سوال من ندی، از زیرش در رفتی. یادم. خب بابا مهم نیست آقا، برندایی که مشتری رضا نه جدی الان اگه داره میگه که فلان چیز دوست دارم خوشم اومد، شما نشنیده بگیرید. بابا مگه میشه بالاخره یکی از خروجیاتو باید دوست داشته باشی دیگه، برای جذاب‌تر باشه، فراینده برات چالشی‌تر بوده باشه. سوال دارم بعدش. مثلا یه لوگوتایپ بودش خب به اسم دال. خب اصلا حروفش هم حروفی نبود که من بتونم باهاش ژانگولری بزنم. برای کی بود؟ برای چی بود؟ برای برودال بود؟ واسه دیوار بود. برای دیوار قرار بود اسم بلاگ دیوار بشه دال. و خب هم حروف تنوعی نداشت از نظر هندسه و دیزاین و ساختارش، هم کوتاه بود. مثلا یکی انقدر، یکی بلند بالا رفته، یکی اومده پایین. آره دقیقاً. بعد تازه حرکت. و خب اون باعث شد که من خیلی جستجو کنم، مثلا یه فرمایی پیدا کردم که فکرش هم نمی‌کردم. اول کار عزا گرفته بودم، ولی بعدش هی جستجو کردم چیزای باحالی داره در میاد. خب تو این جستجو یه ذره در موردش بهم بگو که چه مدلی میری تو دلش. شروع میکنی هی بازی کردن، اول پای سیستمی، اول روی کاغذ داری اون کارو میکنی؟ اول رو کاغذم. خب یعنی من تقریبا، حالا استثنا ممکنه وسطاش باشه، ولی همیشه با کاغذ شروع سه خط یا کاغذ سفید؟ نه کاغذ سفید. اصلا کاغذم مهم نی، ممکنه یه کاغذ کاهی کوچیک دم دستم باشه، ممکنه یه 50-70 دم دستم باشه. شروع میکنم خط خطی کردن و الان اینجوری هم که هم توی مثلا خطای قدیمی نستعلیق و شکسته و سلس و اینا جستجو میکنم ببینم فرم اونا چه شکلیه با این کلمه، هم ابزارهای مختلف رو تست میکنم، قلمو باشه، ماجیک مثلا نوگرد باشه، شاید قلم نی باشه، اینا رو باز میگردم توشون، حتی ماجیک رو میچرخونم، چون مثلا خط فارسی باید محدوده زاویه خیلی کوچیکی همه خطا نوشته شده، ولی وقتی برعکسش میکنی چه اتفاقی میفته؟ کل چیزی که دارم اینه دیگه، یعنی وقتی رنگو میذاری کنار فقط میمونه این چیزا و دیگه شروع میکنم بازی کردن.
سرعت دستم رو کم و زیاد میکنم. بعضی وقتا از ته به سر مینویسم که خیلی جواب میده. چقدر جالب. یعنی خیلی از لوگوتایپ هایی که حالا نگم خیلی ولی تعداد زیادی از لوگوتایپ هایی که من به نتیجه رسیدم در نهایت از ته به سر نوشتم تا ترکیب بندیش در اومده. یعنی اول مثلا همین تو دال اول لامو پیدا میکنی، بعد میای سراغ الف، یا مثلا میری لامه رو مینویسی پیداش میکنی فرمش باید چه شکلی باشه، بعد داله رو در میاری. حالا این دوتا رو به هم وصل کردن رو چه مدلی میخوام کنارم؟ معمولا تو کارهای طولانی تر این ته به سر جواب میده، چون راه حل ترکیب بندی به تو پیشنهاد میده. خیلی هم بعض وقتا اتفاقی. خب وایسا، میشه گفت ته سخت‌تر است چون داره تموم میکنه. آره از دست خارج میشه. برای همین اول میری سراغ اون رو حل کنی، چون اگه این مدلی بگاه کنیم که چشم داره یه مسیری رو دنبال میکنه، چون میدونم درگیر این چیزا هستی دیگه توی طراحیت. میگی چشم وقتی میخواد بخونه اگر فارسیه از راست به چپ داره میاد، نقطه گذاری و انتها چیزی که چشم کامل برداشته میشه ازش حرف آخره. باید پس مهمترین ماجرا و اتفاق اینجا باشه. آره با خوب باید تمام شه. آره کمپوزیشن جوری باشه که طرفی ببینه که چرا مثلا نشسته، چرا یهویی افتاده، چرا تیکه وصله ناجور شده. آره مثل ته فیلم دیگه، بعد تموم شه کل فیلم خراب میشه. یعنی انگار یه چیزی رو دارم از سر شروع میکنم دیگه، عملا انگار دارم از اون ور نگاه میکنم ولی از شروع دارم دیزاین میکنم. تو انگلیسی هم کار میکنی؟ یعنی تو انگلیسی هم باز میای از حرف آخر مثلا شروع میکنی؟ ببین این چون معمولا راه حل ترکیب بندیه، ما مشکل ترکیب بندی تو انگلیسی کمتر داریم. خیلی همه چیز صاف و سطریه. ولی تو فارسی در هم تنیدگی حروف داریم، اتصالا متفاوته و این بیشتر به کار میاد. یا یه وقتایی من به بچه کلاس هم مثلا میگم که آقا چشم بسته بنویسید، سریع بنویسید. منظورتون نفهمم چشم بسته بنویسیم یعنی چی؟ یعنی مثلا من یه لوگوتایپ بذاری قلم رو روی کاغذ ببری جلو یه تیکه. بشین فیلم ببین اتود بزن، حواست به جزئیات نباشه. دودلینگ کنی. آره یه موقعی دست خودش چیزای جدیدی کشف میکنه، چیزایی که به درد بخور باشه کشف میکنه. اینم به من زیاد کمک کرده توی بعضی لوگوتایپ ها که ترکیب متفاوتی از چیزی که همیشه ذهنم میسازه خلق کنم. سریع می نویسم، یه کاغذ بزرگ و تون تون هی نوشتم اون کلمه خاصو و در اومده. خب اسکچ ها رو میزنی بالا پایین میکنی رو کاغذ، حالا میخوای ببری دیجیتالیش کنی. آره اسکچ ها رو میزنم، حتی خیلی موقع پیش میاد عکس میگیرم بزرگتر پرینتش میکنم، با کاغذ پوستی میافتم به جونش که حالا ترکیب بندی، حالا فرمو بیشتر بپزم. حتی زوایای ریز و شکست همه چی رو شروع میکنی. چون حالا من دوست دارم کاغذو، این پروسه رو واقعا توی سیستمم میتونم انجام بدم، ولی چیزی که فهمیدم اینه که من حداقل تو کاغذ دقیقاً هنوز نتونستم با آیپد. نه اینو اصلا متوجه شدم، چون برگشتی گفتی من حتی ممکنه قلمم بچرخونم برعکس بنویسم. فهمیدم که هم یه بازیگوشی داری، هم باید قشنگ احساس کنی دیگه، لمس کنی تا بتونی یه ارتباط عمیق‌تری باش برقرار کنی. تو صحبتت اشاره به این داشتی که میرم میگردم خطای قدیمی رو بررسی میکنم. چی بهت میده؟ نگاه کردن به سبکای مختلف خوشنویسی، به تایپای قدیمی. ببین خب خطا یه شباهتایی دارن، یه تفاوتایی دارن. یا مثلا خطی مثل سولز ممکنه یه حرف رو تو 5 تا 6 تا مدل ازش تو اون خط ببینی و اینا بهت ایده میدن. مدل های ترکیب بندی، مدل های اتصال مختلف، کنتراست ضخامتشون، همه اینها چیزایی هستن که آقا توی این چند صد سال جستجو کردن و کشف کردن، چرا ازش استفاده نکنه؟ میرم اول اونا رو میبینم ببینم چیزی برام داره یا نه. اگه داشت که دونه دونه میکنم میذارم توی کار.
اگه نداشت حالا میرم سراغ پروسه از صفر خودم خلق کردن. یعنی خیلی موقع تیکه چسبونیه، تو ممکنه بتونی با 2 تا خط سنتی با ترکیب این 2 تا خط یه ترکیبی در بیاری که هم جدیده هم جواب میده. و آره من همیشه اینجوری که پا میذارم رو شونه قبلی‌ها. چرا چرخ از صفر درست کنی هر سری اونه. آره. خب خیلی جالبه. چیزی مونده در مورد لوگوتایپ بخوای در موردش صحبت کنی، بهش اشاره کنی؟ نه همینه، ولی مسیر فونت دیگه طراحی لوگوتایپ، یعنی به همون قرض میدن. آره. ولی اتفاق اینطوریه که وقتی داری در مورد لوگوتایپ صحبت میکنی، مثلا همین دالی که مثال زدی، تهش اینه که من 3 تا حرفو میخوام مثلا کار کنم دیگه، ولی وقتی دارید در مورد 400-500 تا کاراکتر، آفرین میخواستم دقیقاً یه جمع‌بندی کنم، گفتم خب 32 تا حرفه، بعد تکش یه شکل، کنار هم که قرار میگیرن یه شکل، کوتاه و بلند میگن، کوچیک و بلند میگفتیم بچه بودی، مثلا به کوچیک به کوتاه چی میگفتیم؟ اول وسط آخر تنها. آفرین. خب هر کدوم برای خودشون یک داستانی دارن. خب این خیلی عجیب تره. و حالا همه اینا رو بذار کنار، این که یه حرف همه حالتها یک فرمت خاص و مشخص و ثابتی رو باید داشته باشه، کل این حروف با هم باید یه هارمونی داشته باشه، یک ارتباط و ویژگی داشته باشه. تو هیچ وقت پیش بینی کنی کدوم حرف کنار کدوم حرف میشینه و باید مطمئن شی که همشون کنار اون یکی خوبن. خیلی خوب، سخت‌تر و پیچیده‌تره. تو باز دوباره برای فونتم دقیقا همین کارو میکنی؟ یعنی با اسکچ دستی شروع میکنی؟ آره دیگه. ببین ما پروژه داشتیم 3 ماه تموم شده، پروژه داشتیم 1.5 سال 2 سال طول کشیده. حالا یه دلیلش به خاطر مراوده های رفت و برگشتی سفارش دهنده بوده، ولی بعضی پروژه واقعا پیچیده است و طول میکشه. آره. چی باعث میشه تو این سختی رو به جون بخری؟ چی قلقلکت داره میده؟ مخصوصا توی اون پروژه هایی که سفارشی نبوده، سفارش دهندش خودت بودی. یه چیز فونت همین، یه چیز خوبی که نسبت به کار دیگه دیزاین داره، یا یه چیز متفاوت بگم، اینه که تو میتونی خلق کنی و بفروشی. یعنی لازم نیست سفارشی باشه و این باعث میشه گردش مالی که اتفاق میفته چیز خاصی که نمیشه. میشه حالا ایشالله میشه کم کم. نه جدی بد نیستش واقعا. آخه من دارم میبینم لایسنس فونت مثلا تو با 50,000 تومان 3,000 تومان تا گرونترین فونت با 200,000 تومان داری میگیری. خود فونت مثلا 500-600 تومنه، لایسنسش هم هست. حالا یه درصدی هم به اون یکی دیزاینر، یه درصدی هم به فروشگاه، یه درصدی هم به من. الان مثلا تو پر مخاطب ترین فونتی که طراحی کردی چیه؟ یکان. چند میلیون یکان نصب شده، بعد همه های رسمی مثلا اومدن کار کردن. خب دیگه یعنی من اونطوری بهش اقتصادی نگاه نمی‌کنم. من احساس می‌کنم یه چیز عمیق‌تریه، یه کرمی تو وجود آدمه. آره مخصوصا اون داره تو رو قلقلک میده. 10 سال پیش که مثلا ما شروع کردیم فونت تولید کردیم، این داستانا نبود. نه بابا کی فونت می‌خرید؟ آره اون موقع اینجوری نبود واقعا، اون موقع خیلی دلی‌تر بود. الان بچه‌ها اینجوریان که آقا بیایم پول توش هست، اینجوری شروع می‌کنن داستانا. یعنی حالا فکر کن من از دوره چه میدونم دبیرستان یا شاید قبلش کرم کار به حروف یه ذره تو ذهن و جونم بود. من گرافیک خوندم. از اول مسیر تو پس میدونستی. آره. رفته بودی هنرستان. و این کرم هی رشد کرد، رسید به جایی که تو فقط میتونی فونت طراحی کنی تا ارزشی. و خب وایس برگردیم یه ذره عقب. با این ذهنیت رفتی گرافیک خوندن؟ آره. یعنی از اون موقع حتی میدونستی حروف حالا نه فونت. آره جدی. یعنی تو مثلا تو 14 سالگی 15 سالگی پیدا کرده بودی که حروف رو دوست دارم، بازی با حروف رو دوست دارم. آره. برم عقب‌تر، خانواده ما اینجوری بود که بابای من یه خط خودکاری شکسته نستعلیق خیلی خوبی مینوشت که اینجوری بودم که من بعضا نمیتونستم بخونم خطشو، انقدر شکسته بود. یا مثلا داداش بزرگ من که 10 سال اختلاف دارم، بچه بودم میدیدم که داره با حروف کرم میریزه، خطشو عوض میکنه، یه فرمای جدیدی تو خطشو عوض میکنه. یعنی چی؟ یعنی انگار داره مثلا فونتو عوض میکنه، برای خودش استایل نوشتن آره خودشو داشت. قشنگ معلوم بود جستجو کرده و یه استایلی پیدا کرده باهاش داره مینویسه.
یا بعدن خط خواهرم که شد فونت لیلا، جستجو کردم توی مثلا جزوه ها، شروع رو در آوردم، اولین تجربه من بود. حالا اون یه ذره ذهن منو درگیر کرده بود توی حروف. اومدم جلوتر توی دبیرستان، شانس خودتون دوران از این نبودی که مثلا اسم بچه ها رو یه جورای مختلف بنویسی؟ آره تو دبیرستان این شکلی شد. یعنی مثلا اسم رفیقای نزدیکم رو شروع میکردم انگلیسی هم موقع کار میکردم. بله. خیلی در داغم. آیا دوران کودکی مثلا پدر مادر خانواده شما رو مجبور میکردن کلاس خوشنویسی برید که همتون این اتفاق داشتید تجربه میکردی؟ منو که نه. یعنی من جوری بزرگ شدم که تقریبا مجبور به هیچی نشدم یا حتی پوش نشدم به اینکه کار خاصی رو بکنم و بیشتر انتخاب خودم بوده. بقیه رو نمیدونم. چون برای من جالبه که علاقه بخواد توی خانواده برای همه اعضاش وقتی وجود داره، احتمالاً بچه‌ها بابا رو میدیدن، بعد بعدی هم قبلیه رو میدیده، منم همه رو دیدم. آره این شکلی شدیم. 5 تا. همه 5 تا این مدلیان؟ نه 2 تاشون بیشتر. چقدر جالب. تو خونتون مثلا تابلو خطی به دیوار بود، چیزی داشتید یا مثلا کسی رو داشتید که چه میدونم استاد معروف خوشنویسی بوده باشه؟ نه اصلا. خیلی جالبه. حتی یه استاد بختیاری هم داریم که هیچ ربطی بهش نداریم که نستعلیق می‌نویسه. جالبه. خب ادامه بده بر من. آره ببرم یه دست منو بگیر ببر توی اون فرایند طراحی فونته. دیگه چه چیزهایی برای تو داره؟ آیا رابطه خاصی با فونتی که داری طراحی میکنی برقرار میکنی؟ آیا وقتی فونت خودت رو روی یه پروداکتی میبینی، روی یه محصول میبینی، رو بسته‌بندیش میبینی، سردر یه کمپانی داری میبینی، روی سربرگ یه مجموعه داری میبینی، حس خاصی به دست میده؟ چه ارتباطی داری با این حروف که حالا میای میرقصونیشون، ظاهرشون رو عوض میکنی، توشون شکست ایجاد میکنی؟ ببین این که فونتو تو محصول میبینی که خیلی کیف میده، مخصوصا اوایلش فونتا میفروخت، بعد میدید تو بیلبورد و بسته‌بندی خیلی حال میداد. میبینی تو یه محصول خلق میکنی ولی یهو میبینی شهر رو گرفت. ببین طراحی فونت حالا از بیرون به نظر میرسه پروسه سختیه. من پروسه متفاوتی میبینمش. یعنی سختیش به خاطر شخصیت آدم هست. کاریه که کارگل زیاد داره، حوصله زیاد میخواد، صبر زیاد میخواد، یک نظم ذهنی لازم داره که تو بتونی همه چیز رو منظم دیزاین کنی و 600-700 هزار خورده کاراکتر رو یه دفعه میخوای طراحی کنی همه با هم هماهنگ باشن. و آره ممکنه در مقایسه با یه پروسه لوگوتایپ که شاید حتی 2 هفته‌ای هم تمومش کنی، طراحی فونت واقعا فاجعه باشه. من اینو سخت‌تر نمیبینم، اینو متفاوت میبینم. یکی کار لوگوتایپ رو مثلا بیشتر میتونه هندل کنه از نظر شخصیتی و فونت رو نمیتونه، و یکی برعکس. یا مثلا من الان جوری هم که بخوام کار آرت انجام بدم نمیتونم چون بریف ندارم و شخصیتم این شکلیه. وقتی عادت کردی همیشه باید یه گایدلاین جلوت میبوده. آره یکی باید مسیر منو تنگ کنه تا بتونم برم جلو، وگرنه انقدر راه جلومه که قفل میکنم. این تفاوت است. یعنی این که تو دوست داری کار گل بکنی و ممکنه خیلیا دوست نداشته باشن. این مثلا من میرم نونوایی وا میستم با خودم فکر میکنم آجی این 30 ساله هر روز پا شده صبح تا شب جلو چشم مردم همجوری زل زدن بهش دارن نگاه میکنن کارشون که این خیلی سخته. بعد از انتظارم میکشن، سختم هست این فشار رو میاره. یکی وایساده تو نگاه داره میکنه زودتر نونشو بدی، خیلی فرق داره تا یکی اونجا وایساده باشه نگاه داره کنه 5 نفر پشت سر دارن. نمیشه دیگه. و فکر کن این هر 10 ثانیه 15 ثانیه یک بار یه کار تکرار میکنه توی 30 سال. حالا اونم یه لول عرفانه دیگه، من اونقدر کار ندارم ولی دوست دارم یه کاری که لازم نباشه هر دقیقش فکر کنم،
فکرم و درگیرش کنم، این لذت بخش برام. و توی طراحی فونت این هست، این پروسه زیاد وجود داره. من الان چند وقت به این نتیجه رسیدم که وقتی پادکست گوش میدم بهتر کار میکنم. تمرکزتون نمیگیره؟ اصلا دستم یه کار میکنه، ذهنم یه کار دیگه، چون کار گلم هست. لازم نیست من حضور ذهن داشته باشم موقع کار کردن. دیدید رانندگی، مثلا رانندگیه، تو رانندگی تو داری میکنی، لازم نیست ذهنت درگیر باشه آن تایم لایو که مایچه شکل گرفته، پرورش پیدا کرده دیگه، اون شکلی شده. تعریف کردی که وقتی داری میبینی که مثلا طرف چه میدونم قیمت یه میوه رو نوشته، مدل نوشتنه، مدل عدد نوشتنه. اصلا یه مدت زیادی سر به هوا بودم، همش گوشی دستم بود، تابلوها رو میگرفتم و یه آرشیو خیلی خوبی این شکلی من دارم. میدونم که خیلی از بچهای تایپوگرافر هم همین شکلی بودن. آره همش نگاه میکردم ببینم چه کارایی میشه کرده، چه کارایی بقیه کردن. داکیومنت کردن که الان داری میگی که این چی رو بهت بشه، چی رو بهت داره میده؟ آیا مثلا میخوای بشینی سر یه پروژه‌ای، یه فولدری داری میری شروع میکنی دینگ دینگ دینگ، وقتی مثلا میخوای در مورد امروز صحبت کنی میای شروع میکنی میری تابلوهای شهری خودمون رو که خودت طراحی خودت عکاسی کردی رو نگاه میکنی، یا میافتی توی خیابون. مثلا مشتری من دفترش میخواد تو لاله‌زار باشه، بذار برم ببینم مثلا خود لاله‌زار چه وایبی به من داره میده. آره. این کار رو میکنی؟ اینو آره، این آخری رو میکنم، ولی اون عکسایی که گرفتم و تقریبا هیچ وقت مرور نکردم. انگار این شکلیه، من وقتی دارم عکس میگیرم کپچرش کردم دیگه، لازم زندگیش نیست. کردی تو ذهنت. آره. تاثیر خودش گذاشته، ثبت شده و تقریبا هیچ وقت برنگشتم عکس‌ها رو مرور کنم برای یه پروژه. شاید بعضی وقتا حوصله‌ام سر بره ببینم حالا چیا بوده، ولی اینکه برای پروژه برم ببینم خب حالا بقیه چی کارا کردن، نه هیچ وقت نشده. حتی توی کارهای خودم هم توی اتودایی که زدم و شاید به مشتری نشون ندادم هم کم پیش میاد بگردم ببینم خودم چی کارا کردم. چند تا اتود میزنی؟ چند تا مدل مختلف، تایپ فیس مختلف طراحی میکنی میبری سمت ارائه به مشتری؟ توی لوگو تایپ خیلی اتود میزنم. خب نه چند تا رو پرزنت میکنی؟ یه 20 تا رو که نمیبری اپیزود، نمیبری پرزنت متفاوته. بعضی وقتا یه کار نهایتا نشون میدم، کم پیش میاد البته. اکثر مواقع 3 تا پیشتر نشونش میدم. پیشتر هم که میگم کار اجرا نشده است، کار دستیه که حالا با فتوشاپ یکم تمیز شده و نشونش میدم کاری که تایید شده، حالا دیولپش کنیم. ولی بعضی وقتا حالا یا گپ میزنم با مشتری میبینم با جنبه است، یا شاید خودم به نتیجه نرسیدم، هر خطی که هست و میچینم توی صفحه میگم من این کار رو کردم، ولی پیشنهادم اینه و اینه و این. اگه به من اعتماد داری به عنوان متخصص تایپوگرافر، به همین 3 تا نگاه کن. ولی اون یکی هم حالا یه چرخی بزن، شاید یه چیزی حال کردیم وسط با هم گپ بزنیم ببینیم شدنیه یا نه. تفاوت این 3 تایی که داری پرزنت می‌کنی چجوریه؟ تفاوت‌ها خیلی بنیادینه و عجیب غریبه یا نه یک تفاوت‌های ریز داره؟ میخوام ببینم تو یه جهان ذهنی پیدا میکنی نسبت به پروژه، بعد میشینی یک چیزهایی رو طرح میکنی، یا 3 تا رویکرد مختلف رو مثلا میری 3 تا دنیای متفاوت و بعد اینا رو میبری یکیش انتخاب بشه پیش ببری. من اول اینجوری هم که همجور خطی میکنم، این اصلا موضوع نمیارم وسط کار. میبینم مثلا کلمه گردوه، میشینم گردو مینویسم، گردو مینویسم، طراحی میکنم با هر سبکی که به ذهنم میرسه گردو طراحی میکنم که ببینم مثلا این ترکیب 4 تا حرف چی بهم میده. این مرحله احتمالاً بهم مثلا 30 تا 40 تا پیشتر میده. حالا پیشترهای در و داغون وسطش هم زیاده، ولی 30 تا 40 تا ایده نصف نیمه که میتونم بچسبونمشون به هم، کلاژ کنم، نمیدونم کم و زیادش کنم و به طرحهای دیگه برسم. توی این مرحله اول دیلیت میکنم چیزای اضافیو، خب بعد موضوع میارم وسط. خب حالا اگه گردو میخواد کافه باشه به طور مثال،
کدوما به دردش نمیخوره. اونا رو هم میذارم کنار، رو چیزایی که مونده تازه کار میکنم با توجه به موضوعی که دارم. خب بعد گام بعدی چیه؟ گام بعدی دیگه هی پخت و پز دیگه. یعنی من معمولا میرم سمت این که تعداد زیادی اتودو به نتیجه برسونم. یعنی بعضی وقتا پیش میاد توی یه پروژه یهو من چه میدونم 10 تا پیش‌طرح دارم که واقعا 10 تاشو میتونم نشونه مشتری بدم. حالا باید خودم یا حالا با همکارم بشینیم ببینیم کدوما رو نشونش بدیم، کدوما امکان تایید شدنش بیشتره، کدوما به درد مشتری تر میخوره و آره حذف اضافه کنیم تا برسیم به چند تا پیش‌طرح. یه موقع‌های نمیشه، مجبورم اون 10 تا رو نشونش بدم. فهمیدم. به چه چیزایی نگاه میکنی وقتی داری کیوریت میکنی اون اتودا رو؟ شخصیت مشتری، اینکه رقیباش چه شکلی بودن و آیا قرار ما شبیه رقیبا باشیم یا نه اتفاقا روی کردینه که کاملا متفاوت از رقیبا باشیم. چه میدونم ممکنه یه سایتی بیاد رقیب دیجیکالا باشه و برای اینکه موفق شه بگه من اتفاقا میخوام شبیه دیجیکالا حتی باشه. آره میخوام دقیقاً همونو کپی کنم. یا یکی دیگه میاد میگه دقیقاً میخوام برعکسش بشم، اما با یک حالا استراتژی که هنوزم دووم بیارم با اینکه برعکسش نشون میدم خودمو. اینا تاثیر میذاره، اینکه من بدونم مخاطبم اصلا سنش چقدره، چی کاره است، آیا تحصیلش مهمه، آیا درآمدش مهمه، بالا شهر میشینه پایین شهر میشینه، تهران، شهرستان، چطوری فکر میکنه، کجاها خرید میکنه. همه این چیزایی که توی بریف دیزاین وجود داره دیگه. تا حالا به این فکر کردی که ممکن این چیزی که داری طراحی میکنی تاریخ مصرف داشته باشه؟ ببین قطعاً که تاریخ مصرف دارن. من زیاد فکر میکنم به اینکه کاری خلق کنم که تاریخ مصرفش بیشتر باشه، بلند مدت تر باشه. این یه آسیبی داشته واسه من حداقل. کارا واقعا دارن توی یک مسیر میرن، شباهت‌های ساختاری دارن، مشتری همون کارا رو میبینه. یعنی کسی که دنبال طراح میگرده مثلا میاد توی پیج من اون کارا رو میبینه، میپسنده و میگه من همون شکلی میخوام و کارا شبیه تر هم میشن و افتاده توی مسیری که هی دارم یک مسیر دیزاین میکنم که کار میکنه، میفروشه، مشتری راضی، من راضی، گروه بابا این ناراضی. ولی بعضی وقتا به خودم میگم حاجی من خیلی چیزا رو دارم تست نمیکنم دیگه، به خاطر اینکه اوکی دارم کاری میکنم که کار میکنه اما انگار خودم جستجو نمیکنم، انگار گیر کردی توی این که سلیقه مشتری عمومی داریم میگیم ما، یه مشتری خاص رو نمیگیم. فضای بازار ایران مثلا اینطوریه که الان فلان چیز مد شده، ترنده، مشتری ها فلان چیز رو دوست دارن. خب منم همون مسیر امن و راحت رو میرم دیگه، چرا برم سختی به خودم بدم یه کاری کنم که توی فروختن و پرزنت کردنش داستان داشته باشم. آره این هست، مسیر امن تر هست، اما حالا جالبه این مسیر امن رو هم خیلی ها نمیتونن انجامش بدن. یعنی خودش چالشایی داره. اول مثال زدم که مثلا هندسی مونولاین کنار انگلیسی نمیشینه، اینا خودش یه سری چالشاییه که آدم باید توش کار کشته بشه، کار کنه، تجربه کنه تا بتونه از پسش بر بیاد. ولی آره دیگه باعث میشه که تو به هر حال تو داری برای مشتری کار میکنی و به هر حال مشتری باید کارش جواب بده، کار کنه واسش. پس این دیگه یه مدل موفقیته، ولی انگار به خودت برمیگردی خیلی راههایی که باید امتحان نکردی. یه جایی تو احساس اینو داری که دیگه داری کار تکراری انجام میدی؟ آره حوصله‌ام سر میره. ولی اون ماجراجویی و شیطنت و کنجکاوی و جستجو هم برات لذت بخشه. طبیعتاً اینجوریه که نمیخوام همش درگیر جستجوه و ایده پردازی و ماجراجویی باشم، ولی اونم بخش بسیار جذاب و دوست داشتنی کاره. جستجو هم همیشه توی همون مرحله اول که اتود داری میزنی و با کاغذ داری بازی میکنی، یا جاهای دیگه کارهای دیگه هم داری که توی اون جستجوه هست؟ آره این کارو که میکنم مثلا توی پروژه علی بابا همین اتفاق افتاد. ما فونت علی بابا رو میخواستیم طراحی کنیم، من نشستم سندبادو دیدم، از اول تا آخر نشستم هر روز دیدم.
هم کیف داد، هم حال و هوای یکم بیشتر دسته، یعنی یادآوری شد. دیده بودم ولی خب بچه بودیم. آره. یه جوری دیگه هم جستجو میکنم. ببین مثلا توی کار سفارشی خب تو همه چیز معلومه توی بریف و محدودت میکنه. یه جاهای دیگه عصبی میشی که نمیتونی یه کارایی رو بکنی. اونا رو همه من نگه میدارم، عقده هامو میریزم توی فونتای عمومی که بریف نداره، خودم دوست دارم طراحی کنم. آره. خب وایس الان سوال شد، تو اکثرا میگرفتی ولی مسئله این بود که بهش رجوع نمی‌کردی. خب اینا رو چی؟ اینا رو برمیگردی؟ یا اینا رو برنمیگردی؟ اینا رو برای یه روز مبادایی گذاشتی؟ تصویری سیوشون نمی‌کنم. یه نوتی دارم توشون مینویسم که فلان ایده. حالا نمیدونم چرا این کار میکنم ولی الان بهش فکر میکنم اینه که ذهنمو محدود نمیکنه به فرم خاصی. اون ایده میمونه، بعدن که میخوام برگردم دیولپش کنم ایده ها رو تازه میخوام بپزم و ممکنه مدل بهتر یا مدل پخته تری بتونم دیولپش کنم. آیا ممکنه تو داری این کار رو انجام میدی، پیاده میکنی که صرفاً مغزت آروم و قرار بگیره بتونی ایده پردازی اصلیت رو انجام بدی، یا بری عمیق‌تر بشی روی پروژه، ایده های جدیدتری رو شکار کنی بیاری بیرون؟ آره قطعاً این اتفاق میفته. من کلاً دوست دارم خیلی زود به زود مغزم رو خالی کنم. یعنی چیکار میکنی براش؟ همین یکیش اینه که چیزای نصف نیمه رو یا تکلیفش رو معلوم میکنم یا دیلیتش میکنم. من دسکتاپم یا آیکون همیشه توشه، یا دیلیتش میکنم یا میذارمش توی فولدری که لازمه باشه که به موقعش بهش رجوع کنم ولی ذهنم هی جلوشش هم نباشه ذهنمو درگیر کنه. توی پروسه طراحی لوگو تایپ یا حتی طراحی فونت اینو خیلی دارم که اگه ایده‌ای به ذهنم برسه همون موقع اجراش میکنم ببینم نتیجهش چیه. این باعث میشه یا بفهمم نتیجهش اصلا به درد نمیخوره، ایده پرت و پلا بوده، یا نتیجهش خوبه همین الان میتونم روی کار اجراش کنم، یا نتیجهش خیلی خوبه اما توی این کار نمیتونم اجراش کنم، میره تو فولدر مخصوص خودش تو ذهنم یا توی اون نوته. اون نوته هم باید ایده انقدر ارزشمند باشه که بره توش. اگه ایده خوب نصف نیمه ای باشه دیلیتش میکنم، دیگه برنمیگردم بهش. سعی میکنم بعدن که برگشتم به همچین پروسه‌ای دوباره ایده پردازی کنم. کلا اگه بخوایم همینطوری کلی نگاه کنیم، رضا داره تو طول روز چیکار میکنه؟ کجا میگرده، میچرخه، چه روتین خاصی داره، علاقه به چه چیزایی داره؟ چون برای من جالب شد که بیام الان که اینو گفتی یه ذره بیرونتر بهت نگاه کنم، چون ما تمام تمرکزمون الان روی طراحی فونت و تایپوگرافی و روی کاری که داری انجام میدی بود. منابع الهام چیه؟ روتین چیه؟ علایق چیه؟ چون فکر میکنم ممکنه از اونها هم داری الهام میگیری برای این مدلی کار کردن، این مدلی خلق کردن. آره ممکن. من موزیک خیلی دوست دارم، یعنی شاید 24 پلیه موقع کار، مگه اینکه بخوام پادکست گوش بدم. هر شب فیلم میبینیم با خانومم، حالا یا سریال یا فیلم، ولی توی این مثلا چند سال اخیر اگه ویدیو گیم نباشه فیلم بوده. یعنی این وسط ها مثلا دیگه حوصله‌ام سر میره از فیلم دیدن، میرم بازی میکنم. ولی نقش فیلم خیلی زیاده توی زندگیم. فکر کن هر شب داری یه فیلم جدید میبینی. چیکار داره برات میکنه؟ انگار داستانای جدید تجربه میکنی، جغرافیای جدید رو تجربه میکنی، فرهنگای دیگر رو میبینی. مثلا یه فیلم ژاپنی میبینی یه چیز کاملا متفاوتی از فرهنگی که مثلا من توی ذهنمه و انگار ذهنتو باز میکنه، انگار یکم جهان بینی تو تغییر میده، تو رو پذیراتر شاید میکنه، تو رو کنجکاوتر هم میکنه در این حال. فقط اونی نیست که تو فکر میکنی یا اصلا اونی نیست که تو فکر میکنی و آماده چیزهای کاملا متفاوت یا متقابل ذهنیت خودتو داشته باش، بپذیرش، استقبال کن ازش. یعنی مثل سفر طولانی مدت رفتنه، تو مثلا میری یه کشور دیگه ممکنه چند ماه بمونی تا تازه بفهمی اونجا چه خبره. توریستی بری یه هفته که واقعا نمیفهمی، خوشگلیاشو میبینی.
فیلم نظرم اینجوریه، یعنی یه دفعه وارد ذهن یکی دیگه میشه. حتی بازی من وقتی بازی میکنم خب انگار توی یه فیلمی هم که نقش اولش خودمم دیگه، و یکم ذهنمو تغییر میده، یکم مدل فکر کردنمو ممکن. کاملا فهمیدم. یعنی نگاهی که نسبت به جفتش حتی داری اینه که یه تجربه زیسته‌ای که امکان تجربه کردنش رو نداری و میتونی به دست بیاری. آره دقیقاً. سوال اینه که حالا از این تجربه زیسته کجا داری استفاده میکنی؟ تو زندگی روتینت استفاده میکنی؟ ذهنت رو داره شکل میده؟ پخته تر میشی؟ آدم بالغ تری میشی؟ ایده هایی تو ذهنت شکل میگیری که اگر توی فلان موقعیت قرار بگیرم، فلان اتفاق رو تجربه کنم، میدونم این انتخاب ها رو میتونم داشته باشم. باعث میشه سخت نگیرم شاید. چیو؟ کلا سخت نگیرم. کلا زندگی رو سخت نگیری؟ یعنی شرایط انگار وقتی فیلم زیاد میبینی آدم بالغتری، چون با ذهنیت‌های متفاوت‌تری آشنا شدی و حالا حداقل نتیجه گیری من اینه که اونقدر چیز مهمی نیستش، سخت نگیر، داره میگذره، بذار بگذره، خوشم بگذره. یعنی حداقل توی فیلم دیدن دنبال چیزی نیستم که ازش حتما دریافت کنم، با اینکه میدونم اثر خودشو میذاره. خب چرا نمیای برای مثلا خلقه اثر این کار رو انجام بدی؟ چون برگشتی گفتی که اگه بخوام برم سمت اینکه یه پروژه شخصی رو داشته باشم دنبال بریف میگردم. من نمیتونم برم سمت اینکه آرت ورک خلق کنم به خاطر اینکه بریف ندارم. آیا برای فیلم دیدن بریف داری؟ نداری؟ ندارم. کارت که لذت میبردی، تجربه جذابی برات بود، چرا اونور نمیایی این حالتی که توی فیلم دیدن داری تجربه میکنی و توی خلق اثر بیاری؟ چجوری مثلا؟ نمیدونم تو با چه ذهنیتی داری میری فیلم میبینی؟ برای خودش هزار تا شیطنت و بازیگوشی و ماجراجویی دیگه. همون چیزهایی که تو داری با فیلم دیدنه، با توی اون خیابون قدم زدنه، با خوندن و مطالعه کردن و تحقیق کردن و نگاه کردن سبکای مختلف فلان و خطوط و فلان و خوشنویسی فلان و داری اون شیطنت رو روی بومت انجام میدی. چرا این مدلی کار نکردی؟ یه تجربه کمی کردم توی نقاشی با حروف روی بوم با رنگ اکریلیک. اصلا یه خوبی که داشت ذهنمو یکم مثلا دور میکرد از اون فضای سیاه و سفید تمیز صاف و صوف و خب ریخت و پاش داشت، رنگ داشت و حال خودش هم داشت. ولی انگار توی اونم بیشتر از این که دنبال شاید آروم کردن ذهنم بودم، داشت میرفت به سمتی که یک مسیری بسازم خودش بشه یک پروژه‌ای و تبدیلش کنم به حرفه. و این دوتا کنار هم نمیتونستن دووم بیارن. یکیشو باید فدای اون یکی میکردم که خب طبیعتاً اولویتم کار اصلیم یا کار قبلیم بود. پیچی دیگه نقاشی با حروف و گذاشتم کنه. خب الان برای من یه سوال پیش اومد. ذهن تو اینطوری نیستش که من این پروژه رو برای فان انجام بدم؟ آره خراب میشه. پروژه شخصی نداشته باشم. آخه از اون این در تضاد با اون حرفی که برای دل خودت رفتی فونت طراحی کردی. یعنی اونم باز تبدیل میشه به یه پروژه دیگه، فونت. آخرش یه پروژه حرفه‌ای که قابل فروش باشه و یعنی انگار تو اگر یک خروجی این جنسی داشته باشی از جنس کار اسمش رو بتونیم بذاریم، برات انگار یک معنا و مفهومی رو تعریف میکنه که یک جایگاه دیگه‌ای پیدا میکنه اون چیزی که مشغولش بودی. کار نمیتونه خارج از اون ریل. برای دل خودت هیچ کار دیگه ای نمی کنی؟ یا هر کاری که دوست داری انجام بدی و تبدیل میکنی به کار؟ یعنی مثلا یه رضایی رو تصور کن که عاشق آشپزیه، بعد حالا میاد یه غذاهایی رو درست میکنه که توش تایپوگرافی وجود داره. نه ببین اگه یه اندازه فاصله باشه نمیفته تو اون ریل. مثلا همین آشپزی حالا خیلی کم، یا مثلا من یکم الان جدیدن دوست دارم برم سمت کارهای هیجانی، بانجی جامپینگ و مثلا بالای برج میلاد پریدم، بهم کیف داد. تجربه کردی؟ آره. خب چی بود تجربه دقیقا؟ میخوام برگردی اگه میتونی، البته سخته.
که این یه تجربه چه تأثیری روی خروجی تو داشته، روی ایده های تو داشته. همچین چیزی رو احساس نکردم. شخصیتی چی؟ من رفتم پریدم از اونجا، فلان مسئله مثلا برام خیلی ترسناک بود، وحشتناک بود، الان من رفتم پریدم حالا این که مثلا قرض فلانی، بدهی فلانی، پولمو فلان مثلا شرکت نداده، مهم نیست، سخت نمیگیرم دیگه. آره واقعا ببین اصلا تجربه ترسناکی هم واقعا بود. اون لبه که وامیستی اون پایین رو میبینی هیچی نمیمونه ازت تموم میشی در لحظه. طرف اینجوری بود که پایین نگاه نکن، فقط بفر، پایین نگاه کنی میترسی برمیگردی. و اون لحظه که تو خم میشی که بیفتی دیگه من هیچ چیب نداری، تموم شد، خداحافظ. یعنی یادت میره یه چیز به اصله. شوکی که به بدنت وارد شد چه جنسی بود؟ بدنم زیاد چیز خاصی احساس نکرد، فقط در اون لحظه خب یه دفعه خون جمع میشه بالای سر، توی مغز چشا قرمز میشه، سر یه ذره احساس سنگینی میکنه، ولی نه غیر از این چیزی نداشتش فیزیکی. بیشتر این بود که تو هم مثلا این بانجی جامپینگ، هم چند ماه پیش من یه تصادف شدید کردم، ماشین چپ کردم. چپ کرد؟ آره چپ کردم، ماشین داغون شد قشنگ، ردش کردم هم شکلی رفت. اتفاقی برات افتاد یا نه؟ یه شکستگی ترقوه. یه جوری میگه یه شکستگی ترقوه ساده. آخه در برابر اون چپ کردن اون مثلا ماشینه، من تو سالم بودم. ماشین یعنی مچاله تو رو چپ کردن از اون چسبید به صندلی راننده، من نمیدونم چرا من اینجا. خب آره و مثلا این چرا ریلکس برگزارش میکنی؟ ردش کردی، پذیرفتی، اوکی باش؟ آره. یا حالت تدافعی داری باش انقدر؟ نه تدافعی نیستش تا جایی که خودم خبر دارم. اوکی هم باهاش و اینم در مسیر همون سخت نگیره است. یعنی این چیزا رو آدم میبینه میگه بابا تو ممکنه همین الان در بری بیرون بیفتی بمیری، انقدر همه چو پیچیده نبین، انقدر سخت نگیر. اصلا داستان این شکلی نیست انگار که میتونیم ما همش خودمونو موجودات یا افراد بسیار مهم و تاثیرگذار و مرکز عالمی میدونیم بای دیفالت. وقتی این اتفاقات میفته یا مثلا من به کیهان و اینام علاقه دارم، مستندای این شکلی میبینم، یه موقع تو هیچی نیستی در برابر اون ابعاد، هیچ تأثیری نمیتونی بذاری توی اون ابعاد و توی اون بازه زمانی کیهانی، بدون کجایی، بدون چقدر تأثیر میذاری. و وقتی این میشه کلا شل میکنی دیگه، خوش میگذره. جالبه دیگه چیزی که داری میگی، واقعا جالبه دیگه. یعنی تو وقتی میای میگی که همین تاریخ کیهانی که داری میگی روی تقویم کیهانی، کلا اتفاقاتی که 1400 سال پیش، 2000 سال پیش افتاده رو وقتی میخوای بیای روی اشل هستی نگاه کنی، انگار 1 ثانیه پیش. دقیقاً یه نقطه ته تقویم. آره 1 ثانیه پیش بوده. یا اصلا کل حضور بشر 2 میلیون ساله، مثلا انسان، گونه انسان آره. خب حالا نمیگیم هومو سیپین مثلا فلان که 300,000 ساله و فلان و اینا رو بریز دور. گونه انسان 2 میلیون سال قبل انگار مثلا چند دقیقه پیش بوده. واسه جوکه. چقدر باید خودمو جدی بگیرم. حالا این جدی نگرفتن چه تأثیر روی کارت داشته؟ دست تو رو نمیبنده، خوش میگذره، هم نتیجه بهتر میشه. خب ولی از اون برمیگردم به اشاره ریزی که داشتی، مشتریا، خواسته هاشون، تجربیاتشون، چیزی که میخوان تو رو هی داره مهار. آره. با این چجوری داری کار میکنی؟ با این چجوری داری کنار میای؟ کنار که نیومدم ولی دارم کار میکنم. الان مثلا یه چند وقتی ذهنم هی این درگیر کرده، یه چند وقته که سفارش نمیگیرم، یه ذره ذهنم از اون فضا دور شه ببینم مثلا کجای داستانم. این چند وقتی که میگم خیلی کوتاه بشینم فکر کنم ببینم چه راهی میتونم پیدا کنم. مثلا من فکر کردم که آقا مشتریایی که احتمالاً جنس دیزاین متفاوتی میخوان و یه جوری جذب خودم بکنم.
حالا یا با تولید کارهایی که اونا میتونن جذب شن، یا اصلا چه میدونم یه تخفیفی بدم بگم آقا برای اینا مثلا من 50% آف کار میکنم. نمیدونم ایده داشتم بگو که یکم جنس اون رونده عوض بشه. هی مثلا برندهای تجاری که کارهای ساده‌ای میخوام برای مخاطب خیلی عام و بازه مخاطبی بزرگ و اینها تبدیل بشن به چه میدونم یه کافه کوچیک که کلا 6 تا صندلی داره و هر کاری هم بکنی شاید حتی جواب بده. سمت کار کودک نرفتی هیچ وقت؟ قلقلکت نداده؟ چون احتمالاً ذهنیه که داستان دوست داری دیگه. وقتی تو فیلم رو دوست داری، موزیک رو دوست داری، پادکست رو دوست داری، روایت رو دوست داری، حالا شروع می‌کنی یه قصه رو تعریف کردن. راست میگی. اصلا سمت کودک خیلی کم کار کردیم و خیلی من اصلا کار نکردم تقریبا برای کودکان. و حتی دنیای خیلی متفاوت، خیلی دنیای متفاوتیه و فکر میکنم فرصت یه سری تجربیات جالبی بهت میده. از اون سفید و سیاهه 0 و 1 میتونی فرار بکنی، بری یه دنیایی 1000 تا داستان میتونه برات رقم. البته یه کاری که کردم من بعضی از این تجربه هامو تلقین میکنم به بچهای کلاسم، اونا انجام میدن و خیلی هم باحال میشه. یعنی مثلا من اصلا سر کلاس میگم بچه‌ها این تمرینی که بهتون میدم خودم تا حالا انجام ندادم ولی میدونم کار باحالیه، دست خودتون باز بذارید انجام بدید. و خیلی کارهای این شکلی تجربیه، چه میدونم شاید کمی کودکانه، شاید رنگ و بافت و اینها بیشتر نسبت به کار من داخلش بود و بچه‌ها انجام دادن، ولی همین خودم باید برم واقعا سراغش. تا حالا به خلق تصادفی فکر کردی؟ رندوم کریشن بهش میگه. یه سبک خلق کردنه، یه فلسفه عجیب قدمت داره. از ایچینگ داره میاد. یه سایتی بود خارجی بود، من شاید 7-8 سال پیش دیدمش، تقریبا همچین کاری برات میکرد که دکمه میزدی بهت میگفت این تایپو طراحی کن. خب ولی اینکه تو مثلا خودت یه ذره کرم بریزی، گزینه‌هاتو خودت تعیین کنی و گزینه‌هایی که احتمالاً عمدن شاید تضاد توشون باشه، این به نظر میاد هیجان انگیزتره. بریم سمت جمع‌بندی. بریم. تو این نزدیک به 2 ساعتی که با هم گپ زدیم من متوجه شدم کوزی کورنر تو یک فضای کار ثابته، اون اتاق تهیه است، دور افتاده است و گرگومیش صبح، تایمی که به قول خود حالا قبل اینکه حتی طوله هم باشه، به خاطر اینکه طوله هرم ببینم کیف کنم لذت ببرم. ویژگی مشترک این دوتا اینه که از دم دست و در دسترس بودن خارج میشی، میتونی متمرکز بشی. در مورد این صحبت کردیم که خب حالا این جنس تمرکزی که تو لازم داری برای اینکه کارت رو انجام بدی از چه جنسه؟ متوجه شدی این تمرکز لیزریه. یعنی انقدر تو از دنیای بیرون قطع بشی اگر فلان کس بیاد صدات بزنه متوجه نشی، غرق کاری که داری انجام میدی بشی. حالا تو این غرق شدن ممکنه موزیک پلی کرده باشی، پادکست هم پلی کرده باشی و شروع کرده باشی برای خودت کار کردن. خیلی کلی در مورد این صحبت کردی که تایپوگرافی یعنی چی، تایپوگرافیست چیه، ابزار کارش چیه. رسیدیم به این که 2 تا بخش مختلف داری، یکی لوگوتایپه و یکی فونت. اینا خروجیای کاریه که میتونی داشته باشی. گفتیم حالا فرآیند خلق کردن توی جفتش چه اتفاقی داره میفته، مسیر چیه؟ گفتی اول روی کاغذ با قلم شروع میکنم همینطوری اتود زدن، اسکچ زدن، 1 دونه 2 تا 100 تا ممکنه همینطوری بشینم سیاه کنم، پر کنم. توی گام بعدی ممکنه بری نگاه کنی به بریفی که داشتی، انتخاب کنی، بگی که اوکی فلان کارو میخوام کنم برای فلان حوزه است، فلان مسیره، حالا این چیزهایی که دارم به هم میخورن برای همین برشون میدارم کنار هم قرارشون میدم. میخوای حالا بیای تمیزکاری تو کنی، دقیق تر روش کار کنی از اون ایده های خامی که انتخاب کرد. برمیگردی ایده گرفتن، رفرنس چک کردن، سبکای مختلف، طرحهای مختلف، مدل‌های فکری مختلف رو نگاه میکنی، تکنیک‌های مختلف رو نگاه میکنی، میای با هم حالا ترکیبشون میکنی، ببینی آیا اونها رو میشه با هم ترکیب کرد
میای نگاه میکنی میبینی آقا این سفارش که اومده برای مثلا یه مجموعه که تو فلان لوکیشن خواسته، حالا من مثلا اون لاله‌زار بود، میرم تو لاله‌زار قدم بزنم ببینم مثلا فضای فیزیکی چه حس و چه وایبیو به من میده. میام نگاه میکنم ببینم مشتری وقتی نشسته داره بریفم میکنه چه چیزهایی چه خروجیایی دوست داشته. به من داره میگه من مثلا لوگوتایپ فلانجا و فلانجا و فلانجا رو دوست داشتم، رنگای سازمانیش چیه، چه شکلیه. اینا همه شروع میکنه به تو یه سری ایده دادن برای این که وقتی میخوای بیای طرحهای خام خودت رو پخته کنی ازشون الگو بگیری، الهام بگیری برای اینکه کار کنی. کارگردنت اینطوری نیست. کارگردنت اینطوریه که 0 و 1 میری جلو، سیاه و سفید میبینی، کنتراسته رو داری میبینی. حتی یه کتی از یک استادی گفتی توی دوران دبیرستان اگه اشتباه نکنم، هنرستان اگه اشتباه نکنم، گفتی من با رنگ کار میکردم. اومد گفتش که خوشنویسی با سیاه و سفیده، برای چی داری با جوهر رنگی مینویسی؟ و بعد تو مرحله آخر حالا این چند تا ایده پخته شده رو باز دوباره یک الکی میکنی، 3 تاشو حتی شده یکیش رو انتخاب میکنی میبری پرزنت میکنی و باقی ماجرا. کل ایده داری که ایده ها رو هم آرشیو میکنی، جمع میکنی، نگه میداری. اینطوری نیستی که اون اتودهایی که زدی رو هم بریزی دور. حتی مهمم نیست که آیا بهش مراجعه میکنی یا نه. یه مثال دیگه این چینی زدی که تو خیابون سر به هوا تابلوهای مختلف، عکسای مختلف رو میگرفتم و ذخیره میکردم و جمع میکردم و یه آرشیو ذهنی بود که ممکن بود بهش رجوع نکنم، ولی تو ذهنم به خاطر اینکه اون تمرکز رو داشتم موقع برداشتنش ثبت شده بود و یک اتفاقی تو ناخودآگاه من شکل گرفته بود. یک چیزی و یک چیدمانی رو دیده بودم و توی ذهنم بود. این بحث لوگوتایپ کار. آره لوگوتایپ. برای فونت اصلا مسئله برای من این شد که چرا آدم باید بره سمت این که 500 تا 600 تا 700 تا کاراکتر رو توی یه بازه زمانی 3 ماهه تا 2 ساله که حالا تجربه کردی این سختی رو به جون بخره. سختی که از این جنسه که باید یک ارتباط با هم داشته باشن تمام این کاراکترهای یک حرف، باید تمام حروف در حالتهای مختلف، سایزهای مختلف وقتی کنار هم قرار میگیرن باز یک ارتباطی داشته باشن. بعد کاراکترها فقط حروف نیستن دیگه، اعداد و علائم. بله همه چی. متوجه شدم یک اتفاقی رو داری تجربه میکنی وقتی که داری طراحی فونت انجام میدی. از یک جایی به بعد وقتی ذهنت شکل میگیره، وقتی ذهنت منظم میشه، میره رو حالت اتوپایلوت. به صورت خودکار پادکست رو پلی کردی، ویدیو رو پلی کردی، داره خودش پیش میبره. سوال بر من ایجاد شد که این مدل برخورد با حروف، این علاقه که تو حاضری 2 سال با یک چیز راه بیای از کجا شکل گرفته توی تو؟ متوجه شدم توی بستر خانوادگی رشد کردی، زاده شدی که پدر علاقه داشته، برای خودش یه فونت خاص خودش رو داشته، برای خودش مدل نوشتن خودش رو داشته، برادر بزرگتر همینطور، خواهر همینطور، و تو یک علاقه‌ای توی کودکی و نوجوانی در چک گرفته بوده نسبت به حروف، نسبت به نوشتن. چرا؟ چون نگاه میکردی میدی برادرت رسم الخط خاص خودش رو داره، بر خودش یک جوری استایل خودش رو مینویسه، حتی ممکنه مدل قلم دست گرفتنش، حرکت دادنش، برداشتنش، گذاشتنش. آره اصلا این آپشن تو ذهنم آنلاک شد، همچین چیزی وجود نداشت قبلش که اصلا مگه همچین کاری هم میشه کرد. برای همین موقعی که میخواستی انتخاب کنی چه مسیری رو بری، اصلا رفتی گفتی آقا من میخوام گرافیک بخونم. بعد به خاطر اون علاقه‌ای هم که داشتی توی همون دوران هم شروع کرده بودی اسمای بچه‌ها رو مدل‌های مختلف نوشتن برای خودت. من یه خط اینطوری دارم میتونم اینطوری بنویسم، اینطوری هم میتونم بنویسم، کی گفته مثلا فلان حرف باید اینطوری باشه؟ گفته توی مسیر حروف، دقیقاً توی شکل دادن، رخ دادن، خوشگل کردن،
ویژگی شخصیت بهشون دادن از نوجوانی. بزرگترم که شدی، وارد فضای کارم شدی، همون رو ادامه دادی. در مورد این صحبت کردیم که منابع الهام تو چیه. حالا تو کار گفتی نگاه کردن به گذشته، عقبه، کار کرده، سلایق، این داستانا. گفتیم خب دیگه چی؟ دیدیم آدمی هستی که تو روتین خودت فیلم دیدن رو دوست داری، چون فیلم دیدن، موزیک گوش دادن، رفتن و یه سری کارهای خرق عادت کردن، از برج میلاد پریدنه، از کار هیجان انگیز انجام دادنه، چیزایی که به تو تجربه زیسته‌ای رو میده، چیزی رو روی تو سوار میکنه که ذهنت رو بازتر میکنه، جهانبینیت رو گسترده‌تر میکنه. پرسیدم که خب از این چه استفاده‌ای میکنی توی فضای کاریت؟ متوجه شدیم که توی فضای کاری که تو داری تجربه میکنی، مشتریای تو، بازار، مخاطب، همه عادت کردن که توی یک مسیر امن پیش برن. الان فلان چیز ترنده، همون رو اجرا کنن و تو رو بردن توی یک جایگاهی قرار دادن، با این که دوست داری، دلت میخواد بازیگوشی کنی، مکاشفه کنی، ماجراجویی داشته باشی، ولی تکرار روی تکرار مسیر امن خودت رو همینطور ادامه دادن و ازش هم ناراحت هم هستی. در حدی که تو رو برده توی یک منطقه امنی قرار داده که حتی اگر رفتی سمت تجربه نقاشی خط، باز نگاه کردی من که نمیتونم همینطوری خودم خلق کنم، باید یه بریفی داشته باشه و بردی گفتی آقا بریف به خودم سختی میدم، انجامش میدم. این که معنا و مفهوم و خروجی نداره. مسئله اینه که اگه مثلا نقاشی خط یا هر چیز دیگه رو میخواستم ادامه بدم، اون خودش به نظرم یه کار فول تایمه. یعنی من نمیتونم یه روز در هفته‌مو بذارم پای اون و انتظار نتیجه به درد بخوری داشته باشم که خودم رو راضی کنه. باید کار اصلیمو بذارم کنار، 4 روز 5 روز در هفته بشم پای این یکی. ببین این همونه. نه ببین تو از کاره وقتی که نگاه میکنی میبینی، مثلا میگم مدل‌های مختلفیه دیگه. اولین تجربه ما وقتی که به یه راه حل میرسیم، به یه نتیجه‌ای میرسیم، یه چیزی رو خلق میکنی، اورکا حالم خوب شد رسیدم بهش، یه جایزه‌ای به خودت میدی، یه دوپامینی توت ایجاد میشه، حالت خوب میشه. تو مرحله دوم وقتی که به تیم خودت پرزنت میکنی، به پارتنر خودت نشون میدی و فیدبک ازش میگیری و اون میگه که باحال، دمت گرم، جایزه رو میگیری. تو مرحله سوم جایزه گرفتن وقتی که داری به مشتریت پرزنت میکنی. تو مرحله چهارم و نهایی وقتیه که پولش رو میگیری و اگه خوش شانس باشی، کاری باشه که بره مثلا جایزه‌ای بگیره، اون جایزه گنده رو داری به دست میاری. خب حالا وقتی که تو داری اون جنسی خلق میکنی، تو مرحله اول گیر میکنی. وقتی که به نتیجه میرسه، خب نقاشی خطه تموم میشه، جایزه تو رو خودت داری میگیری. خب خیلی خوش شانس باشی، مرحله دوم و سوم داری، 5 تا رو نداری. چرخه، سایکله نسبت به اون چیزی که توی اون فضا داری تجربه میکنی چند تا چیز کمتر داره. به اونم عادت کردم. آره دیگه، دائم داشتی اونطوری جایزه میگرفتی. چیزی به نظرت جا مونده که بخوایم در موردش یه مروری بکنیم، صحبت کنیم؟ ببین توی پروسه کار مثلا این فونتی که ممکنه 2 سال واقعا طول بکشه خلقش یا حتی بیشتر هم دارم فکر میکنم بوده، این نبوده که من بکوب 2 سال فقط روی یه فونت کار کنم. پروژه میومده میرفته، سفرمو میرفتم میومدم. اینم مهمه بدونین که یه نفر قرار نیست کلن 2 سال بشینه پای یک پروژه. این شاید راحت تر کنه قضیه رو که بگیم چه کار سختی داری میکنی. نه واقعا این شکلی نیستی. و دومین چیز اینه که من اصلا صحبتشو نکردم، همکاریه. یعنی من توی چند سال اخیر دارم به خودم اصرار میکنم و دارم تمام تلاشم میکنم که کار شخصی انجام ندم تا جای ممکن. فونتایی که اخیراً طراحی کردم اکثرشون 2 نفره بوده یا حتی 3 نفره. لوگوتایپ هایی که طراحی کردم. چرا چی بوده پشت این
عمل؟ یکیش همین بحث جستجو است که من یه نفری چقدر مگه میتونم کشف داشته باشم. برم یه نگاه جدید رو هم اضافه کنم و یه دفعه می‌بینی مثلا 20 تا اتودی که من زدم تبدیل میشه 60 تا اتود که خیلی هم تفاوت و تنوع بیشتری توشه. اصلا خیلی از ایده هایی که اون تو در میاد ایده های بهتریه، ایده های کارکنتریه و توی زمان کمتر. یعنی در کل کار بهینه تر میشه، کیفیت بیشتر، زمان کمتر. و اینو اصلا بهش اشاره نکردیم که خیلی اتفاقا جدیدن دارم روش مانور میدم که آره از آدمای دیگه. برای اینکه بخوای یه همکاری اضافه کنی چه پارامترایی برات مهمه؟ ببین من به جای اینکه مثلا یه تیمی جمع کنم، مثلا ثابت 3 نفر باشیم که روی پروژه ها کار میکنیم، پروژه محور آدما رو انتخاب میکنم. اگه پروژه مثلا فست فود باشه، میگم با فلانی کار کنم، هم تستش کنم ببینم چه جوریه، میتونم از این به بعد باهاش کار کنم یا نه، هم خب تم کارش نشون میده فست فود رو بهتر میتونه جواب بده. یا همون تک اگه باشه میگم خب میدونم فلانی کارشو میتونه جمع کنه و بیام با اون کارو مدیریت کنم. اینجوری باعث میشه من بازم محدود نشم به تعداد افراد مشخصی و همیشه دنبال این بگردم که با آدمای متفاوت تری همکاری کنم که اصلا روش کارشون هم یاد بگیرم. اونا چجوری فکر میکنن، اونا چجوری کار میکنن، چجوری پرزنت میکنن به مشتری، دیالوگ میکنید یعنی. آره یعنی اصلا بعضی وقتی میندازمش جلو میگم تو برو پرزنت کن. یه سوالی الان من اینجا شد. یکی از فرآیندات این بود که بری سمت کیوریت کردن، یه سری از اون ایده های خامی که زده بودی، دودلایی که انجام داده بودی و انتخاب کنی که بیای تازه روشون کار کنی. آره. تصمیم گیرنده کیه اینجا؟ 2 نفره تصمیم میگیرید؟ آره. سخت نیست؟ به هم میفروشید؟ ایده های هم، نظرات هم به هم میفروشید؟ اینو الان انتخاب کنیم به خاطر اینکه اینطوری، نمیدونم اون اونطوری. آره قشنگ دلیل میاریم، دعوا میکنیم، بعضی وقتا بحث میکنیم و مرجعمون هم همون بریف است. یعنی میخوایم به هم بفروشیم، دلیله باید به بریف ربط داشته باشه دیگه. یعنی متقاعد میکنید. آره داری پرت و پلا میگی، قانع نمیشیم و کار رو دقیقاً 2 نفره میبینم. یعنی کسی بالاتر از اون یکی نیستش. قشنگ پروژه منه و اینا ندارین توش. این خیلی کمک میکنه، اصلا به خود من کمک میکنه و همیشه هم سعی میکنم تا جای ممکن از افرادی که سنشون کمتر از منه استفاده کنم. استفاده که نه، کمک بگیرم. یانگ بلاد. که یه ذره ذهنم چیز بمونه، آماده بمونه، جوون بمونه، خرفت نشم. الان اینجوریه که مثلا با آدمای سن بالاتر از خودم صحبت میکنم، میبینم دنیای فرق داره. انگاری مثلا شاید مثلا طرف 15 سال از من بزرگتر باشه ولی احساس میکنم 2-3 تا نسل عقب تره و همین رو به خودم برای خودم میبینم که آقا الان اونی که مثلا هنرجوی منه چه فکر رو من میکنه، این یاره پیر خیلی آره و سعی میکنم باهاشون رابطه فعال داشته باشم، کار کنم، گپ بزنم که نشم مثل اینایی که خودم میبینم، بتونم زنده بمونم، حقزم پویا بمونن. سوال آخر، این گفتگو رو دوست داری به کی تقدیم کنی؟ من به کسی نمیتونم تقدیم کنم ولی به رفاقت شاید بتونم بگم، چون این همکاری ها اینجوری بوده که با رفیقام همکاری کردم، با همکارام رفیق شدم و به نظرم یکی از با ارزش ترین چیزایی که داریم رفاقتمونه، رفیقامونه. خانواده میتونه رفیقت باشه، اگه خانواده فقط خانوادت باشه به نظرم ارزش خاصی نداره، ارتباط خونی و بیولوژیک. ولی تو رفیق تو، چه خواهر برادر پدر مادر باشه، چه رفیق باشه، خودت انتخاب کردی و خیلی توی کیفیت و حال زندگی تأثیر داره. رفیق خودت هم هستی؟ رفیق خودم هستم، آره واقعا. عالی. رضا دمت گرم به کوزیکورن اومدی، خیلی به من چسبی. مرسی واقعا. خسته نباشی. همونطور که می‌بینید این کار تیمی و کلی آدم براش زحمت میکشن. هدف ما اینه که کوزیکورن رو تبدیل کنیم به پادکست بین‌المللی. هر چقدر کامیونیتی ما بزرگتر بشه، خانواده و جمعیت ما بیشتر بشه،
قدرت رسانه‌ایمون بالاتر میره و میتونیم از آدم‌های شناخته شده بین‌المللی هم دعوت کنیم تا به کوزی کورنر بیان و در مورد فرایند خلاقه کوزی کورنرشون باشون گپ بزنیم. مراقب خودت باش، به زودی میبینمت.